حکایت‌های جناب مولانا، بخش ششم. بردن پادشاه آن طبیب را بر سر بالین بیمار. قصه رنجور و رنجوری بخواند، بعد از آن در پیش رنجورش نشاند. رنگ و روی و نبض و قراره بدید، هم علاماتش هم اسبابش شنید. گفت هر دارو که ایشان کرده اند، آن عمارت نیست ویران کرده اند. بی خبر بودند از حال درون، استعیذ الله مما یفترون. دید رنج و کشف شد بر وی نهفت، لیک پنهان کرد و با سلطان نگفت. رنجش از صفرا و از سودا نبود، بوی هر هیزم پدید آید ز دود. دید از زاریش که او زار دل است، تن خوش است و او گرفتار دل است. عاشقی پیداست از زاری دل، نیست بیماری چو بیماری دل. علت عاشق ز علتها جداست، عشق اصطرلاب اسرار خداست. عاشقی گر زین سر و گر زان سر است، عاقبت ما را بدان سر رهبر است. هرچه گویم عشق را شرح و بیان، چون به عشق آیم خجل باشم از آن. گرچه تفسیر زبان روشنگر است، لیک عشق بی زبان روشنتر است. چون قلم اندر نوشتن می شتافت، چون به عشق آمد قلم بر خود شکافت. عقل در شرحش چو خر در گل بخفت، شرح عشق و عاشقی هم عشق گفت. آفتاب آمد دلیل آفتاب، گر دلیلت باید از وی رو متاب. از وی ار سایه نشانی می دهد، شمس هر دم نور جانی می دهد. سایه خواب آرد تو را همچون سمر، چون برآید شمس آن شق القمر. خود غریبی در جهان چون شمس نیست، شمس جان باقی است و کو را امس نیست. شمس در خارج اگرچه هست فرد، می توان هم مثل او تصویر کرد. شمس جان کو خارج آمد از اثیر، نبودش در ذهن و در خارج نظیر. در تصور ذات او را گنج کو، تا در آید در تصور مثل او. چون حدیث روی شمس الدین رسید، شمس چارم آسمان سر در کشید. واجب آید چون که آمد نام او، شرح کردن رمزی از انعام او. این نفس جان دامنم بر تافته است، بوی پیراهان یوسف یافته است. کز برای حق صحبت سالها، بازگو حالی از آن خوشحالها. تا زمین و آسمان خندان شود، عقل و روح و دیده صد چندان شود. لا تکلفنی فانی فی فنا، کلت افهامی فلا احصی ثنا. کل شیء قال غیر المفی، ان تکلف او تسلف لا یلی. من چه گویم یک رگم هوشیار نیست،
شرح آن یاری که او را یار نیست. شرح این هجران و این خون جگر، این زمان بگذار تا وقت دیگر. قال اطمعنی فانی جائع، اعتجل فی الوقت سیف قاطع. صوفی ابن وقت باشد ای رفیق، نیست فردا گفتن از شرط طریق. تو مگر خود مرد صوفی نیستی؟ هست را از نسیه خیزد نیستی؟ گفتمش پوشیده خوشتر سر یار، خود تو در ضمن حکایت گوش دار. خوشتر آن باشد که سر دلبران گفته آید در حدیث دیگران. گفت مکشوف و برهنه بی غلول، بازگو دفعم مده ای بوفضول. پرده بردار و برهنه گو که من، می نخسبم با صنم با پیرهن. گفتم ار عریان شود او در عیان، نه تو مانی نه کنارت نه میان. آرزو می خواه لیک اندازه خواه، بر نتابد کوه را یک برگ کاه. آفتابی کز وی این عالم فروغ، اندکی گر پیش آید جمله بسوز. فتنه و آشوب خونریزی مجو، بیش از این از شمس تبریزی مگو. این ندارد آخر آغاز گو، رو تمام این حکایت بازگو. ادامه داستان و حکایت در پست بعدی.